سلام دوستان عزیزم. امروز میخوام یک داستان زیبای دیگه از شاهنامه براتون بخونم و امیدوارم شما هم مثل من از این داستان جذاب لذت ببرین و لطفاً نظرتون رو برام بنویسین. بریم که داستان دلانگیز عشق زال و رودابه رو بشنویم. در قسمت قبل دیدیم که سام نریمان فرمانداری زابلستان رو به فرزند شجاعش زال زر سپرد و خود برای مقابله با دیوان مازندران و سرکشان گرگان به سوی دربار ایران رفت. یک روز زال تصمیم گرفت برای تفریح و شکار به همراه تعدادی از دلیران و سپاهیانش راهی دشت و بیابان شود. در هر گوشه‌ای که چشمه یا دامنه‌ای زیبا می‌دید، توقف می‌کرد، خواننده و نوازنده می‌خواست و بساط بزم می‌آراست. این سفر او را به سرزمین کابل رساند. در کابل امیری به نام مهراب که مردی خردمند و دلیر بود حکمرانی می‌کرد. او که از نوادگان ضحاک بود تحت فرمان سام نریمان قرار داشت. وقتی مهراب شنید که زال به کابل آمده شادمان شد و با سپاهی آراسته، هدایای ارزشمند و جمعی از غلامان چابک نزد زال رفت. زال با گرمی از مهراب استقبال کرد و جشن بزرگی برپا ساخت. مهراب وقتی زال را دید از شجاعت و هیبت او حیرت کرد و گفت: هر کس چنین فرزندی داشته باشد انگار تمام دنیا از آن اوست. هنگام مهمانی یکی از یاران زال به دختر مهراب اشاره کرد و گفت: دختری دارد زیبا و مانند خورشید روشن، چشمانی شبیه نرگس باغ، مویی چون مشک خوشبو و همچون بهشت سرشار از زیبایی است. زال که وصف دختر مهراب را شنید بیقرار شد. همه شب در اندیشه او بود و خواب به چشمانش راه نیافت. روز بعد مهراب نزد زال آمد و از او خواست که به خانه‌اش بیاید و مهمانش باشد. زال با وجود علاقه به دختر مهراب گفت: پدرم سام نریمان و شاه منوچهر هرگز قبول نمی کنند که من مهمان کسی از نسل ضحاک شوم. مهراب ناراحت شد و راه خود را گرفت، اما زال نمی توانست فکر دختر او را از سر بیرون کند. مهراب پس از بازگشت از خیمه زال به نزد همسرش سیندخت و دخترش رودابه رفت و از دیدار آنان خوشحال شد. سیندخت در میان صحبت از زال پرسید: او را چگونه دیدی؟ آیا شایسته تخت شاهی هست؟ آیا با مردم خو گرفته و آداب دلاوری را می داند یا هنوز مانند گذشته که سیمرغ او را پرورش می داد رفتار می کند؟ مهراب با ستایش از زال گفت: او دلیر، خردمند و بخشنده است و در جنگاوری و رزمجویی بی همتا. رخسارش به گل ارغوان می ماند. جوان و پرتوان است. در نبرد همچون نهنگی خطرناک است. بر زین اسب مانند اژدهایی آماده حمله است. او دل شیری نر و نیروی فیلی قوی دارد و دستانش به سان دریای نیل پرتوان و پرخروشند. در کاخ همچون گنجی گرانبهاست و در میدان نبرد جانفشان و بی همتا. تنها موی سپید سر و صورتش او را متمایز کرده است، اما همین سپیدی نیز به چهره‌اش زیبایی و وقار بخشیده است. رودابه وقتی این توصیف‌ها را شنید
صورتش از شوق برافروخته شد و آرزوی دیدار زال در دلش افتاد. رودابه 5 ندیم وفادار و همدل داشت. او رازش را با آنان در میان گذاشت و گفت: من شب و روز در فکر زال هستم و آرزوی دیدارش آرامش را از من گرفته است. باید چاره‌ای پیدا کنید و مرا به دیدار او خوشحال کنید. ندیمان با تعجب او را سرزنش کردند و گفتند: در تمام دنیا کسی به زیبایی و کمال تو نیست. همه جهان شیفته تو هستند. تصویر تو را نقاشان می‌کشند و به چین و هند می‌برند و مردم در خانه‌هایشان قاب می‌کنند. تو باید منتظر باشی تا فرزند قیصر روم یا تاجداران ایران زمین به خواستگاریت بیایند، نه کسی مثل زال که پدرش مهرش را از او دریغ کرده و توسط سیمرغ در کوهستان بزرگ شده. چطور ممکن است تو دلبسته مردی با موی سپید شوی و خواستگاران بزرگ و سرشناس را کنار بگذاری؟ رودابه به آنها پاسخ داد: سخنان شما بیهوده است و اشتباه فکر می کنید. اگر دلباخته ستاره‌ای باشم، ماه برایم چه ارزشی دارد؟ من شیفته هنر، شجاعت و دلاوری زال هستم، نه ظاهر او. مهر او در دل من چنان جای گرفته که قیصر روم و پادشاه چین نیز برایم ارزشی ندارند. ندیمان وقتی رودابه را این چنین عاشق و مصمم دیدند، گفتند: ای بانوی زیبای ما همه مطیع و فرمانبردار تو هستیم. 100 جان چون ما فدای یک تار موی تو. بگو چه باید کرد؟ اگر لازم باشد جادوگری بیاموزیم و زال را نزد تو بیاوریم، این کار را خواهیم کرد. حتی اگر جانمان را در این راه بگذاریم، تو ارزشش را داری. ندیمان رودابه نقشه‌ای کشیدند. هر 5 نفر لباسهای زیبا و جذاب پوشیدند و به سمت لشکرگاه زال رفتند. هوا بهاری بود و زمین با سبزه و گل آراسته. وقتی به کنار رودخانه‌ای رسیدند که زال در طرف دیگر آن خیمه داشت، با آرامش شروع به چیدن گل کردند. هنگامی که به نزدیکی خیمه زال رسیدند، پهلوان آنان را دید و پرسید: این دختران کیستند که برای گلچینی آمدند؟ به او گفتند: اینها ندیمان دختر مهراب هستند و هر روز برای گل چیدن کنار این رود می آیند. زال با دیدن آنها دچار شوری در دل شد و آرامش از دست داد. تیر و کمانش را برداشت و با خادمی همراه پیاده به کنار رود رفت. ندیمان در طرف دیگر رود بودند و زال بهانه‌ای می‌خواست تا با آنها صحبت کند و از حال رودابه آگاه شود. در این میان مرغی بر سطح آب نشست. زال تیری در کمان گذاشت و مرغ را هدف گرفت. مرغ از روی آب برخاست و به سمت ندیمان پرواز کرد. زال تیری رها کرد و مرغ بی جان نزد ندیمان افتاد. زال به خادمش گفت به سمت دیگر رود برود و مرغ را بیاورد. وقتی خادم به نزد ندیمان رسید، آنها از او پرسیدند: این تیرانداز کیست که این چنین رشید و دلرباست؟ خادم پاسخ داد: او زال زر، فرزند سام دلاور است. در سراسر جهان کسی به زیبایی و دلاوری او نمی رسد. یکی از ندیمان خندید و گفت: این طور نیست. مهراب دختری دارد که زیباییش از ماه و خورشید نیز فراتر است. سپس به آرامی گفت: این دو شایسته یکدیگرند. یکی پهلوانی بی همتا و دیگری زیبارویی بی نظیر. سزاوار است و شایسته
که رودابه همسر زال شود. خادم با شنیدن این سخنان خوشحال شد و گفت چه بهتر از این که ماه و خورشید پیمان ببندند. او مرغ را برداشت و نزد زال برگشت و هرچه ندیمان گفته بودند به او بازگو کرد. زال با شنیدن این سخنان شاد شد و به خادم دستور داد به ندیمان رودابه گوهر و خلعت تقدیم کنند. اما ندیمان گفتند اگر سخنی دارید خودتان با ما بگویید. زال نزد آنها رفت و درباره رودابه پرسید. از چهره، قامت، اخلاق و خرد او. ندیمان از رودابه به زیبایی و خرد بسیار تعریف کردند و عشق به رودابه در دل زال بیشتر شد. وقتی ندیمان علاقه زال را دیدند گفتند ما با بانویمان صحبت خواهیم کرد و دل او را به پهلوان متمایل می کنیم. اما پهلوان باید شب هنگام به کاخ رودابه بیاید و با دیدار ماه روی ما دلش را روشن کند. ندیمان نزد رودابه بازگشتند و خبر خوش را به او رساندند. شب که فرا رسید رودابه مخفیانه به کاخی زیبا رفت و خادمی را فرستاد تا زال را راهنمایی کند. خودش نیز بر بام خانه رفت و منتظر پهلوان ماند. وقتی زال از دور پیدا شد رودابه با صدایی گرم او را درود گفت و ستایش کرد. زال رودابه را چون خورشیدی درخشان بر بام دید و دلش از شادی لرزید. او نیز به رودابه درود گفت و عشقش را آشکار کرد. رودابه گیسوانش را گشود و آنها را چون کمندی از بام فرو انداخت تا زال آن را بگیرد و بالا بیاید. اما زال گیسوان مشکین او را بوسید و گفت هرگز گیسوان معطر تو را چون کمند استفاده نخواهم کرد. سپس کمندی از خادم خود گرفت و آن را بر لبه بام انداخت. با چالاکی بالا رفت و رودابه را در آغوش کشید. زال با مهر گفت من عاشق توام و جز تو کسی را به همسری نمیخواهم. اما پدرم سام و شاهنشاه ایران منوچهر اجازه نخواهند داد که با کسی از نسل ضحاک ازدواج کنم. رودابه غمگین شد و اشک بر گونه‌هایش جاری شد. گفت اگر ضحاک ستمگر بود گناه ما چیست؟ من از همان زمانی که داستان شجاعت، بزرگی و دلاوری تو را شنیدم دلم به مهر تو سپرده شد. بسیاری از بزرگان و پهلوانان خواستگار من بودند، اما من جز تو کسی را نمیخواهم. زال با محبت به رودابه نگاه کرد و به فکر فرو رفت. سرانجام گفت ای دلبر من، نگران نباش. من به درگاه خداوند نیایش خواهم کرد و از او میخواهم دل پدرم سام و شاه منوچهر را نرم کند و بر تو مهربان شوند. شاهنشاه ایران بزرگوار است و بر ما ستم نخواهد کرد. رودابه سپاسگزاری کرد و سوگند خورد که در این جهان جز زال کسی را به همسری نپذیرد و به کسی جز او دل نسپارد. آن دو پیمانی عاشقانه بستند و به یکدیگر قسم وفاداری خوردند. سپس بدرود گفتند و زال به لشکرگاه خود بازگشت. زال همواره به یاد رودابه بود و لحظه ای از اندیشه او غافل نمی شد. اما می دانست که پدرش سام و شاهنشاه ایران منوچهر با ازدواج او با دختر مهراب موافقت نخواهند کرد. روز بعد زال تصمیم گرفت چاره‌ای بیندیشد. او پیام رسانی فرستاد و موبدان، خردمندان و دانایان را نزد خود فراخواند. سپس سخن آغاز کرد و راز دلش را با آنان در میان گذاشت و گفت خداوند جهان
ازدواج را قانون زندگی انسانها قرار داده تا نسل بشر ادامه یابد و دنیا آباد بماند. حیف است که نسل سام نریمان و زال زر بی فرزند بماند و سنت پهلوانی پایدار نماند. اکنون من قصد دارم رودابه دختر مهراب را که عشقش در دل من جای گرفته به همسری بخواهم. او را زیباتر و نجیبتر از هر کس یافتم. نظر شما چیست؟ بزرگان سکوت کردند و سر به زیر افکندند، چرا که می دانستند مهراب از خاندان ضحاک است و سام و منوچهر با این ازدواج مخالفت خواهند کرد. زال دوباره سخن گفت. می دانم که در دل مرا برای این تصمیم سرزنش می کنید، اما باید بدانید که من رودابه را چنان شایسته و نیکو یافته‌ام که نمی توانم از او جدا شوم. بی او زندگی برای من شادی ندارد. محبت او در قلبم جای گرفته است. باید راهی بیابید و در این کار مرا یاری کنید. اگر مرا کمک کنید چنان پاداشی خواهم داد که هیچ بزرگی به زیر دستان خود نداده است. موبدان و دانایان که عشق زال به رودابه را عمیق و پایدار دیدند پاسخ دادند: ای پهلوان بزرگ، ما همه فرمانبردار تو هستیم و چیزی جز آرامش و خوشبختی تو نمی‌خواهیم. ازدواج خواستن عیب و ننگ نیست. مهراب اگرچه از لحاظ بزرگی با تو برابر نیست، اما فردی نامدار، دلیر و شکوهمند است. ضحاک هرچند بیدادگر بود، اما پادشاهی نیرومند و مقتدر به شمار می رفت. اکنون راه حل این است که نامه‌ای به سام نریمان بنویسی و احساسات و نیات خود را با او در میان بگذاری. اگر سام با این ازدواج موافقت کند، منوچهر نیز از نظر او پیروی خواهد کرد. زال به سام نامه‌ای نوشت که ای نامور، آفرین خداوند بر تو باد. آنچه بر من گذشته است می‌دانی و از رنج‌هایی که کشیده‌ام آگاه هستی. زمانی که از مادر زاده شدم، بی کس و بی یار در دامان کوه افتادم و همراه مرغان زندگی کردم. سختی باد و خاک و آفتاب را چشیدم و از مهر پدر و آغوش مادر دور ماندم. وقتی که تو در آرامش خز و پرنیان بودی، من در کوه و کمر در پی روزی بودم. ولی این فرمان خدا بود و چاره‌ای جز آن نداشتم. سرانجام به من بازگشتی و مرا در آغوش مهر خود گرفتی. اکنون آرزویی دارم که چاره آن در دست توست. من مهر رودابه دختر مهراب را در دل دارم و شب و روز از فکر او آرام ندارم. دختری آزاد و نیکومنش و خوشچهره است. حوری به زیبایی و دلارایی او نیست. میخواهم او را طبق کیش و آیین ما به همسری برگزینم. رأی پدر بزرگوارم چیست؟ به یاد داری که وقتی مرا از کوه باز آوردی، در برابر گروه بزرگان، پهلوانان و موبدان پیمان بستی که هیچ آرزویی را از من دریغ نکنی. اکنون این آرزوی من است و خوب می‌دانی که شکستن پیمان آداب مردان نیست. وقتی سام نامه زال را خواند و آرزوی فرزندش را دریافت، دلش سخت غمگین شد و مدتی در سکوت به فکر فرو رفت. چگونه می توانست پیوندی میان خاندان خود که از نسل فریدون بود با خاندان ضحاک برقرار کند؟ دلش پر از اندیشه و نگرانی شد و با خود گفت: در نهایت زال گوهر خود را پیدا کرد. کسی را که مرغ در کوهستان پرورش داده باشد، نتیجهش همین خواهد بود. با دل پر از اندوه از شکارگاه به خانه برگشت و در حالی که افکارش مشغول بود گفت: اگر فرزندم را باز دارم پیمان شکستم، اما اگر موافقت کنم چگونه میتوان زهر و نوش را با هم آمیخت؟ از این مرغ پرورده و آن دیو زاده چه فرزندی به دنیا خواهد آمد
و چه کسی بر زابلستان سلطنت خواهد کرد؟ آزرده و دل شکسته به بستر رفت. صبح روز بعد موبدان، دانایان و اخترشناسان را فرا خواند و داستان زال و رودابه را با آنان در میان گذاشت و گفت: چگونه میتوان دو گوهر جدا چون آب و آتش را با هم درآمیخت و میان خاندان فریدون و ضحاک پیوند برقرار کرد؟ در ستارگان نگاه کنید و طالع فرزندم زال را بررسی کنید و ببینید دست تقدیر برای خاندان ما چه نوشته است. اخترشناسان روز طولانی را صرف این کار کردند و در نهایت شاد و خندان نزد سام آمدند و مژده دادند که پیوند دختر مهراب و فرزند سام بسیار فرخنده است. از این دو نفر فرزندی دلاور به دنیا خواهد آمد که جهانی را به فرمان خود برخواهد آورد. شاهنشاه ایران را فرمان بردار و نگهبان ایران خواهد بود. دشمنان ایران را مجازات خواهد کرد و نام پهلوانان در جهان به او بلند آوازه خواهد شد. امید ایرانیان به او خواهد بود و از او خرمی و نوید خواهند دید. خوشا به پادشاهی که در زمانه اوست. نام او در دنیا خواهد درخشید و در تمامی سرزمین‌های ایران، هند و روم نامش به نیکویی نوشته خواهد شد. سام از سخنان اخترشناسان خوشحال شد و آنان را با درهم و دینار پاداش داد. سپس فرستاده زال را فرا خواند و گفت: به فرزند شیرافکنم بگو که هرچند چنین آرزویی از تو نداشتم، اما چون با تو پیمان بستم که هیچ خواسته ای را از تو دریغ نکنم، از خوشنودی تو خوشحال هستم. اما باید از شاه فرمان بگیرم. امشب از کارزار به درگاه شهریار خواهم رفت تا نظر او را جویا شوم. میان زال و رودابه زنی زیرک واسطه بود که پیام آن دو را به یکدیگر میرساند. وقتی فرستاده از نزد سام بازگشت، زال او را نزد رودابه فرستاد تا مژده رضایت پدر را به او برساند. رودابه از شنیدن این خبر خوشحال شد و زن پیام رسان را گرامی داشت و گوهر و لباسهای گرانبها به او هدیه داد. همچنین انگشتر ارزشمندی نیز به او داد تا با پیام و درود به زال برساند. زن پیام رسان وقتی از ایوان رودابه بیرون می رفت، چشم سیندخت مادر رودابه بر او افتاد. سیندخت که بدگمان شده بود از او پرسید که کیست و در اینجا چه می کند. زن ترسان گفت: من زن بی آزاری هستم. لباس و گوهر به خانه بزرگان برای فروش می برم. دختر شاه کابل لباس گرانبهایی خواسته بود، به نزد او بردم و حالا برگشتم. سیندخت پرسید: بهایی که رودابه به تو داده کجاست؟ زن درمانده شد و گفت: بها را فردا خواهد داد. سیندخت بدگمانیش بیشتر شد و زن را جستجو کرد. او انگشتر و لباسهایی را که رودابه به زن داده بود پیدا کرد و شناسایی کرد. برآشفته شد و زن را به سختی زد و سپس با خشم به نزد رودابه رفت و گفت: ای دختر، این چه رفتاری است که پیش گرفته ای؟ من تمام عمرم به تو مهر ورزیدم. هر آرزویی داشتی برآورده کردم و تو رازهایت را از من پنهان می کنی؟ این زن کیست و چرا نزد تو می آید؟ انگشتر را برای کدام مرد فرستاده ای؟ تو از خاندان شاهان هستی و از تو زیباتر و محبوبتر کسی نیست. چرا در اندیشه نام خود نیستی و مادر را اینگونه غمگین می کنی؟ رودابه سر به زیر افکند و اشک از دیدگانش جاری شد و گفت: ای مادر عزیزم، دل به مهر زال دادم. آن زمان که سپهبد از زابل به کابل آمد، فریفته دلیری و بزرگی او شدم و بی او آرام ندارم. با هم نشستیم و پیمان بستیم، اما تنها سخن از مهر و دوستی گفتیم. زال خواستگاری کرد و فرستاده‌ای به نزد سام فرستاد. ابتدا سام آزرده شد، اما در نهایت از روی رضایت
با خواست فرزند خود موافقت کرد. این زن پیام‌آور آن خوشحالی بود و انگشتر را به عنوان شکرانه این مژده برای زال فرستادم. سیندخت وقتی راز دخترش را شنید گیج و ساکت ماند. سپس گفت: فرزندم، این کار عاقلانه نیست. زال دلیری نامدار و فرزند سام بزرگ پهلوانان ایران است و از خاندان نریمان دلاور است. بزرگ و بخشنده و خردمند است. اگر به وی دل داده ای بر تو گناهی نیست، اما اگر شاه ایران از این راز آگاه شود خشمش دامن خاندان ما را خواهد گرفت و کابل را با خاک یکسان خواهد کرد. چون میان خاندان فریدون و ضحاک کینه ای دیرین وجود دارد. بهتر است از این اندیشه درگذری و به آنچه که ممکن نیست دلخوش نکنی. سپس سیندخت از زن پیام‌آور دلجویی کرد و او را روانه ساخت و از او خواست که این راز را نگه دارد و خود پس از دلداری به رودابه که غمگین و گریان بود به بستر رفت. شب که مهراب به کاخ خود رسید سیندخت را غمگین و پریشان دید. گفت: چه اتفاقی افتاده که تو را این گونه ناراحت می‌بینم؟ سیندخت گفت: دلم از فکر آینده پر از غم است. از این کاخ با شکوه، سپاه آماده و دوستان وفادار چه خواهد ماند؟ نهالی کاشتیم با امید و پرورش دادیم. برای آن زحمت‌ها کشیدیم تا رشد کرد و سایه‌اش را گستراند. هنوز از سایه‌اش بهره‌ای نبرده ایم که به زمین می‌افتد و همه آن رنج‌ها و امیدها به خاک می‌رود. این فکرها دلم را پر از اندوه کرده است. می‌بینم که هیچ چیز پایدار نیست و نمی‌دانم چه سرنوشتی در انتظار ماست. مهراب از این سخنان متعجب شد و گفت: بله، این شیوه روزگار است. پیش از ما هم کسانی که کاخ و قدرت داشتند به همین سرنوشت دچار شدند. جهان جایی ثابت نیست. یکی می آید و دیگری می رود. نمی توان با تقدیر جنگید. اما این سخن تازه ای نیست. همیشه همین طور بوده. چه شده که امشب به این فکر افتاده ای؟ سیندخت سر به زیر انداخت و اشک از چشمانش جاری شد و گفت: این سخن را به اشاره گفتم، اما نمیتوانم رازی از تو پنهان کنم. فرزند سام در راه رودابه همه گونه دام گسترده و دل او را به مهر خود بسته است. رودابه بدون زال آرام ندارد. هرچه به او هشدار دادم فایده ای نداشت. او فقط از مهر زال سخن میگوید. مهراب ناگهان از جایش برخاست و دست بر شمشیرش گذاشت و با صدای لرزان گفت: رودابه ناموننگ نمی شناسد و نهانی با کسان همپیمان می شود و آبروی خاندان ما را برباد می دهد. همکنون خون او را بر خاک خواهم ریخت. سیندخت به دامن او چسبید و گفت: لحظه ای مکث کن و سخنان مرا بشنو. بعد هر چه می خواهی بکن، اما خون بیگناهی را بر زمین نریز. مهراب او را کنار زد و فریاد زد: کاش رودابه را وقتی که به دنیا آمد در خاک می کردم تا امروز به پیوند با بیگانگان دل نمی بست و ما را به این روز نمی انداخت. اگر سام و منوچهر بدانند که زال دل به دختر از خاندان ضحاک داده، در این سرزمین هیچ کس زنده نمی ماند و روزگار ما را به نابودی خواهند کشاند. سیندخت به سرعت گفت: نگران نباش که سام از این راه آگاه شده است و برای چاره کار به دربار منوچهر رفته است. مهراب با تعجب گفت: ای زن، درست سخن بگو و چیزی را پنهان نکن. چگونه میتوان باور کرد که سام سرور پهلوانان در چنین خواسته‌ای شریک شود؟ اگر گزند سام و منوچهر نباشد، در جهان از زال دامادی بهتر پیدا نمی شود. اما چگونه می توان از خشم شاهنشاه در امان بود؟ سیندخت گفت: ای شوهر عزیز،
هیچ وقت جز حقیقت به تو نگفتم. بله، این راز در سام فاش شده است و شاید شاهنشاه هم نظر شود. مگر فریدون دختران شاه یمن را برای فرزندانش نخواست؟ اما مهراب همچنان خشمگین بود و آرام نمیشد. گفت بگو رودابه پیش من بیاید. سیندخت نگران شد که مبادا او را آزار دهد و گفت نخست باید قول بدهی که به او آسیبی نخواهی زد و سلامت به من باز خواهی گرداند، سپس او را بخوانم. مهراب ناچار پذیرفت. سیندخت به رودابه خبر داد که پدرت از این موضوع آگاه شده اما از خون تو درگذشت. رودابه سر بلند کرد و گفت از حقیقت نمی ترسم و به مهر زال استوارم. سپس با دلی شجاع پیش پدر رفت. مهراب از خشم برافروخته بود و با صدای بلند فریاد زد و سخنان تند گفت. رودابه که عتاب پدر را شنید سکوت کرد و چشمهایش پر از اشک شد. با دل شکسته و ناراحت به کاخش بازگشت. خبر به منوچهر رسید که فرزند سام دل به دختر مهراب داده است. شاهنشاه ابرو در هم کشید و به فکر فرو رفت و گفت سالهاست که فریدون و خاندانش در تلاش بودند تا دست ضحاکیان را کوتاه کنند. حالا اگر میان خاندان سام و مهراب پیوندی برقرار شود، آینده آن چگونه خواهد بود؟ شاید فرزند زال دل به مادرش بسپارد و آرزوی سلطنت در سرش بیفتد و ادعای تاج و تخت کند که این میتواند کشور را به آشوب کشاند. بهتر است که در این باره تدبیری بیندیشم و زال را از این پیوند باز دارم. در همین زمان سام از جنگ با دیوان مازندران و نافرمانان گرگان به قصد دیدار با منوچهر باز میگشت. منوچهر پسرش نوذر را همراه بزرگان درگاه و سپاهی پرشکوه به استقبال او فرستاد تا او را به درگاه بیاورند. وقتی سام وارد شد، منوچهر او را گرامی داشت و در کنار خود بر تخت نشست. سپس از رنج‌های سفر و پیروزی‌های او در دیلمان و مازندران پرسید. سام داستان جنگ‌ها و پیروزی‌هایش، شکست دشمنان و کشته شدن فردی از خاندان ضحاک را بیان کرد. منوچهر بسیار او را ستایش کرد و از دلاوری و مهارت‌هایش تمجید نمود. سام قصد داشت در مورد زال و رودابه سخن بگوید و چون دل شاه از شنیدن داستان‌های او شاد شده بود، از او درخواستی کند. اما منوچهر زودتر پیش دستی کرد و گفت اکنون که دشمنان ایران را در مازندران و گرگان شکست داده ای و دست ضحاکیان را کوتاه کرده ای، وقت آن است که لشکر به کابل و هندوستان بفرستی و مهراب را که از خاندان ضحاک است از میان برداری و کابلستان را به فرمان شاهنشاه تصرف کنی تا دل ما از این نگرانی آسوده شود. سخن سام در گلویش شکست و خاموش ماند. چاره ای جز اطاعت از فرمان شاه نداشت. در نهایت گفت حالا که رأی شاه جهانگشا چنین است، من همین کار را خواهم کرد. سپس با سپاه بزرگی به سوی سیستان حرکت کرد. در کابل خبر رسید که شاه قصد حرکت دارد. شهر به هم ریخت و مردم از نگرانی فریاد کشیدند. خانواده مهراب در ناامیدی فرو رفتند و رودابه اشک می‌ریخت. شکوه نزد زال بردند و از او خواستند که اقدامی کند. زال با دلی پر از غصه و خشم به سوی لشکر پدر حرکت کرد. پدرش سران سپاه را برای استقبال از او فرستاد. زال با دل پر از اندوه و اعتراض وارد شد. سام را ستایش کرد و گفت
ای پهلوان بزرگ، همواره پایدار و زنده باشی. در تمام ایران از جوانمردی و دلیری تو سخن میگویند. مردم همه از تو شاد هستند و من از تو ناشاد. همه از تو عدالت میگیرند و من از تو ظلم دیدم. من مردی پر از درد و رنج هستم. هیچ بدی به کسی نکرده ام و نخواهم کرد. گناه من فقط این است که فرزند تو هستم. وقتی به دنیا آمدم مرا از مادر جدا کردی و به کوه انداختی. به رنگ سپید و سیاه ایراد گرفتی و با خالق جهان جنگیدی تا من از مهر مادر و نوازش پدر دور ماندم. خداوند مرا تحت نظر قرار داد و سیمرغ مرا پرورش داد تا به جوانی رسیدم و قوی و هنرمند شدم. اکنون در بین پهلوانان و نامداران کسی به شجاعت و مهارت من نمی رسد. همیشه فرمان تو را پیروی کردم و در خدمت تو کوشیدم. از همه دنیا تنها به دختر مهراب دل بستم که هم زیبایی دارد و هم بزرگمنشی و شکوه. باز هم بدون فرمان تو حرکت نکردم و از تو خواستم که اجازه بدهی. مگر تو با مردمان پیمان نبستی که مرا آزرده نسازی و هیچ خواسته ای از من رد نکنی؟ اکنون که خواسته ای دارم، از مازندران و گرگساران سپاه به جنگ آورده ای؟ آیا آمده ای تا کاخ آرزوی مرا ویران کنی؟ همین گونه داد مرا می دهی و پیمان نگاه می داری؟ من اکنون بنده فرمان تو هستم و اگر خشمگین شوی بدن و جانم فدای تو خواهد شد. دستور بده تا مرا با اره دو نیم کنند، اما هیچگاه درباره آزار کابلیان همراه نخواهم بود. تا زمانی که زنده ام به مهراب هیچ آسیبی نخواهد رسید. بگو تا سرم را از بدنم جدا کنند و بعد به کابل حمله کن. سام در فکر فرو رفت و برای لحظه ای سکوت کرد. سپس سر بلند کرد و گفت: ای فرزند دلیر، سخن درست میگویی. من با تو آیین مهر به جا نیاوردم و راه ظلم را پیش گرفتم. من پیمان کرده بودم که هر خواسته‌ای که داری برآورم، اما این فرمان شاه بود و جز فرمان برداری چاره‌ای نبود. اکنون ناراحت نباش و نگرانی هایت را کنار بگذار تا در مورد تو چاره‌ای بیندیشم. میخواهم دل شاه را به سوی تو نرم کنم و او را راضی سازم. سپس سام نویسنده را فرا خواند و دستور داد نامه‌ای به شاهنشاه بنویسند که در آن آمده بود: شهریارا، 120 سال است که همچون بنده‌ای وفادار در خدمت شما بودم. در این سالها به فرمان شاهنشاه شهرها را فتح کردم و لشکرها را شکست دادم. دشمنان ایران شهر را هر جا یافتم با گرز سنگین خود کوبیدم و بدخواهان ملک را به زیر کشیدم. پهلوانی چون من پرتوان و شجاع در تاریخ وجود نداشته است. دیوان مازندران را که از فرمان شاه سرپیچی کردند به دست خود در هم شکستم و آه از نهاد گردنکشان گرگان برآوردم. اگر من در فرمان شما نبودم، آن اژدهایی که از کشف رود برخاست را چه کسی مهار می کرد؟ دل جهان از او در هراس بود. پرندگان و درندگان از آسیب او در امان نبودند. نهنگ دژم را از آب و عقاب تیز پر را از هوا به چنگ می گرفت. بسیار از چارپایان و مردمان را بلعید. به بخت شما با گرز به مقابله با این اژدها رفتم. هر که مرا می شناخت مرگم را آشکار می دید و مرا بدرود می گفت. نزدیک اژدها که رفتم گویی دریایی از آتش در کنار داشتم. او چنان بانگ زد که زمین لرزید و زبانش چون درختی سیاه از دهانش بیرون آمد. با یاری یزدان
بدون ترس به جنگ او رفتم. تیر خدنگی که از الماس ساخته بودم در کمان گذاشتم و یک سوی زبانش را به کام دوختم. تیر دیگری رها کردم و سوی دیگر زبانش را نیز زدم. او از درد پیچید و نالید. تیر سوم را در گلویش فرو بردم و خون از جگرش جوشید. با نیروی یزدان و بخت شما گرز گاو سر را بر سرش کوبیدم و سرش از مغز تهی شد. زهرش به بیرون ریخت و جهان از آن پس آرام گرفت. وقتی بازگشتم زره هم پاره شده بود و از زهر اژدها هنوز رنج می بردم. از دیگر دلاوری هایی که در شهرها انجام دادم نمی گویم، چرا که خود می دانید که در مازندران و دیلمان چه کردم و با دشمنان شما چه مواجهه‌ای داشتم. هر کجا که اسبم قدم می نهاد دل شیران از هراس می لرزید و هر کجا که تیغم فرود می آمد دشمنان به خاک می افتادند. در این سالهای دراز همیشه بستر من زین اسب بود و آرامگاه هم میدان نبرد. هرگز از سرزمین خود یاد نکردم و همه جا به پیروزی شما دلخوش بودم و جز شادی شما چیزی نمیخواستم. اکنون ای شهریار، در حالی که گرد پیری بر سرم نشسته و قامت افراخته‌ام خمیده شده، خوشحالم که عمرم را در خدمت شما گذرانده‌ام و در راه شما پیر شدم. اکنون نوبت فرزندم زال است. جهان پهلوانی را به او سپرده‌ام تا آنچه من کرده‌ام از این پس او انجام دهد و دل شما را به هنرمندی و دلاوری شاد سازد. زیرا او دلیر و هنرمند است و قلبش از محبت شما لبریز است. زال آرزویی دارد. به خدمت آمده تا خاک پای شما را بوسیده و آرزوی خود را از شما بخواهد. شهریار از پیمان من با زال آگاه است. در میان گروهی که پیمان بستیم بر آن شدیم که هر آرزویی که داشت برآورده کنم. چون به فرمان شما آهنگ کابل کردم، زال پریشان و دادخواه نزد من آمد که اگر مرا بدونیم کنید بهتر است تا به کابل بروید. دلش در گرو مهر رودابه دختر مهراب است و بدون او هیچ آرامش ندارد. او را به درگاه شما فرستادم تا خود رنج دلش را بازگویید. میدانم شاهنشاه با او همان گونه که در خور بزرگواری اوست برخورد خواهد کرد. من دیگر نیازی به سخن ندارم، زیرا میدانم که شهریار هیچگاه نمیخواهد که بندگانش پیمان بشکنند و آنان را آزرده خاطر کنند. من تنها یک فرزند دارم و جز او هیچ یار و غمگساری ندارم. شاه ایران پاینده باد. از آن سو مهراب که از تصمیمات سام و سپاهش آگاه شده بود به شدت بر سیندخت و رودابه خشم گرفت و گفت: چه کار بیهوده‌ای کردید و کشورم را در خطر انداختید. اکنون منوچهر سپاه خود را برای نابودی کابل فرستاده است. کیست که بتواند در برابر سام مقاومت کند؟ همه چیز نابود خواهد شد. چاره کار این است که شما را در بازار گردن بزنم تا خشم منوچهر فروکش کند و از ویرانی کابل جلوگیری شود. این گونه جان و مال مردم از خطر نابودی نجات می‌یابد. سیندخت زن هوشیار و با تدبیر دست به دامن مهراب شد و گفت: یک سخن از من بشنو و سپس اگر خواستی ما را بکش. اکنون اوضاع سخت شده و جان و مال و سرزمین ما در خطر است. گنجها را باز کن و از آن طلا و جواهرات بردار تا بتوانم به نزد سام بروم و دل او را نرم کنم و کابل را از خشم شاه نجات دهم. مهراب گفت: جان ما در خطر است. گنج و خواسته دیگر ارزشی ندارد. کلید گنج را بگیر و هر چه می‌خواهی انجام بده. سیندخت از مهراب پیمان گرفت که تا زمانی که او برنگردد آسیبی به رودابه نرسد.
سپس با گنج و زر و گوهر بسیار شامل 30 اسب تازی و 30 اسب پارسی، 60 جام زر از مشک و کافور و یاقوت و فیروزه، 100 شتر قرمز و 100 شتر باربر، تاجی پر از جواهرات و تختی از زر ناب، همراه با بسیاری دیگر از هدایای گرانبها راهی درگاه سام شد. به سام خبر دادند که فرستاده‌ای از کابل با گنج و هدایای فراوان رسیده است. سام دستور داد تا بارها را آماده کنند و سیندخت به داخل آمد و گفت: از مهراب شاه کابل پیام و هدیه آوردم. سام نگاه کرد و دید که فرستاده مهراب اسبان و غلامان و شتران و فیلان و گنجهای زیادی آورده است. سام در اندیشه فرو رفت و نگران شد که چه کند. اگر هدیه ها را از مهراب قبول کند ممکن است منوچهر خشمگین شود، زیرا او را برای فتح کابل فرستاده بود و حالا این هدایا از دشمن به او میرسد. اما اگر نپذیرد پسرش ناراحت خواهد شد و به یاد پیمان قدیمیشان خواهد افتاد. در نهایت سر برآورد و گفت: اسبان و غلامان و تمام این هدایای دیگر را به گنجور زال بسپارید. سیندخت شاد شد و گفت تا بر پای سام گوهر افشاندند. آنگاه زبان باز کرد که ای پهلوان، در جهان کسی را با تو یارای پایداری نیست. سر بزرگان در فرمان تو است و فرمانت بر جهانی رواست. اما اگر مهراب گنهکار بود، مردم کابل را چه گناه که آهنگ جنگ ایشان کرده ای؟ کابلیان همه دوستدار و هواخواه تو اند و به شادی تو زنده اند و خاک پایت را بر دیده می سایند. از خداوندی که ماه و آفتاب و مرگ و زندگی را آفرید اندیشه کن و خون بیگناهان را بر خاک مریز. سام از سخندانی فرستاده در شگفت شد و اندیشید چگونه است که مهراب با این همه مردان و دلیران زنی را نزد او فرستاده است. گفت: ای زن، آنچه میپرسم به راستی پاسخ بده. تو کیستی و با مهراب چه نسبتی داری؟ رودابه در هوش و فرهنگ و خرد و دیدار به چه پایه است و زال چگونه بر وی دل بسته است؟ سیندخت گفت: ای پهلوان بزرگ، جانم را به خطر می اندازم تا راز خود را بگویم. من سیندخت همسر مهراب و مادر رودابه هستم. از خاندان ضحاک. در کاخ مهراب همه ما به تو ارادت داریم و دل به مهر تو سپرده ایم. اکنون به نزد تو آمدم تا بدانم نظر تو چیست. اگر ما گناهکاریم و شایسته پیوند شاهان نیستیم، من اکنون در برابر تو ایستادم. اگر باید کشته شوم مرا بکش و اگر شایسته بند و زنجیرم مرا در بند کن، اما بیگناهان کابل را آزار نده و روزشان را تیره مکن. سام در فکر فرو رفت. او را شیرزنی دید بلند بالا و سرو رفتار و خردمند و روشندل. سپس گفت: ای گرانمایه زن، خاطر آسوده دار که تو و خاندان تو در امان منید و با پیوند دختر تو و فرزند خیش همداستانم. نامه به شاهنشاه نوشتم و خواستم تا کام ما را برآورد. اکنون نیز در چاره این کار خواهم کوشید. شما نگرانی به دل راه مدهید. اما این رودابه چگونه پریوشی است که دل زال دلاور را چنین در بند کشیده. او را به من نیز بنما تا بدانم به دیدار و بالا چگونه است. سیندخت از سخنان سام خوشحال شد و گفت: ای پهلوان بزرگ، اگر تو با یاران و سپاهیانت به خانه ما بیایی، ما را سرافراز می کنی و رودابه نیز از دیدار تو شاد خواهد شد. اگر تو به کابل بیایی، همه مردم شهر بنده و پرستنده تو خواهند شد. سام خندید و گفت: غمگین نباش که خواسته‌ات برآورده خواهد شد.
هنگامی که فرمان شاه برسد همراه با بزرگان و سران سپاه به کاخ شما خواهیم آمد. سیندخت با دل شاد و نوید به نزد مهراب بازگشت. از سوی دیگر وقتی نامه سام نوشته شد، زال آن را سریع برداشت، شتابان بر اسب نشست و به سوی بارگاه منوچهر حرکت کرد. وقتی از آمدن او خبر رسید، گروهی از بزرگان درگاه، پهلوانان و نامداران به پیشوازش رفتند و با شکوه و عظمت فراوان او را به بارگاه شاه بردند. زال شاهنشاه را ستایش کرد و نامه سام را به او سپرد. منوچهر او را گرامی داشت و با گرمی از او استقبال کرد. دستور داد تا گرد و خاک از صورتش پاک کنند و بر او مشک و عنبر بپاشند. پس از خواندن نامه سام و آگاهی از آرزوی زال، شاهنشاه خندید و گفت: ای دلاور، تو رنج ما را بیشتر کردی و خواسته ای دشوار از ما خواستی. اما هرچند به خواسته ات راضی نیستم، چون سام پیر از ما خواسته دریغ نخواهیم کرد. تو چند روزی نزد ما بمان تا با موبدان و دانایان مشورت کنیم و آرزویت را برآوریم. سپس خوان گسترده شد و شاهنشاه همراه با بزرگان درگاه به شادمانی پرداختند. روز بعد منوچهر دستور داد تا دانایان و اخترشناسان در مورد ستارگان بررسی کنند و پیش بینی کنند که سرنوشت زال و رودابه چگونه خواهد بود. اخترشناسان 3 روز در این زمینه مطالعه کردند و در نهایت با شادی بازگشتند و گفتند: از ستارگان پیداست که پیوند این دو خوشنودی شاه را به دنبال خواهد داشت. از این دو فرزند شجاع و نیرومندی به دنیا خواهد آمد که دلی همچون شیر و نیرویی همچون فیل خواهد داشت و دشمنان ایران را از ریشه نابود خواهد کرد. منوچهر از این پیش بینی شاد شد و فرمان داد تا موبدان و خردمندان گرد آیند و زال را در هوش و دانایی و فرهنگ بیازمایند. وقتی موبدان برای آزمایش خردمندی زال آماده شدند، شاهنشاه دستور داد تا مجلس آغاز شود و زال در برابر موبدان نشست تا به پرسش‌های آنها پاسخ دهد و دانش خود را نشان دهد. یکی از موبدان پرسید: 12 درخت سرسبز دیدم که هر کدام 30 شاخه داشتند. راز این چیست؟ موبد دیگری گفت: 2 اسب تیزپا دیدم. یکی سفید مانند برف و دیگری سیاه مانند قیر. هر دو از پی هم می تاختند، اما هیچ کدام به دیگری نمی رسیدند. راز این چیست؟ دیگری پرسید: در مرغزاری سرسبز و خوشبو مردی را دیدم که با داسی تیز همه چیز را درو می کرد. تر و خشک را با هم درو می کرد و ناله و زاری در او اثر ندارد. راز این چیست؟ موبد دیگری گفت: 2 سرو بلند دیدم که از دریا سر برآورده بودند و بر آنها پرنده‌ای آشیانه داشت. روزها روی یکی می نشست و شبها بر دیگری. وقتی روی یکی می نشست، آن سرو شکوفا می شد و وقتی از آن بر می خاست، آن سرو پژمرده و خشک می شد. این چیست؟ دیگری گفت: شهرستانی آباد و آراسته دیدم که در کنارش خارستانی بود. مردم از آن شهرستان یاد نمی کردند و در خارستان منزل می گزیدند. ناگاه فریادی برمی خاست و مردمان نیازمند آن شهرستان می شدند. اکنون ما را بگوی تا راز این سخنان چیست؟ زال لحظه‌ای به فکر فرو رفت و سپس سر برداشت و چنین پاسخ داد: آن 12 درخت که هر کدام 30 شاخه دارند، نماد 12 ماه سال است که هر کدام 30 روز دارند و زمان بر آنها می گذرد. 2 اسب سیاه و سفید شب و روز هستند که همیشه از پی هم می تازند، اما هیچگاه به یکدیگر نمی رسند.
دو سرو که پرنده‌ای بر آنها می نشیند نماد خورشید و 2 نیمه سال است. در نیمه اول سال یعنی در بهار و تابستان جهان سرسبز و شاداب است و خورشید 6 مرحله از مسیر خود را طی می کند. در نیمه دوم یعنی در پاییز و زمستان جهان به سردی و خشکی می رود و خورشید 6 مرحله دیگر از مسیر خود را طی می کند. مردی که در مرغزار می آید و با داس تر و خشک را به یک اندازه درو می کند نمایانگر دست اجل است که هیچ لابه و زاری در او تأثیر نمی گیرد. وقتی زمان کسی برسد دیگر هیچ کس را نمی بخشد و همه را از این دنیا می برد. و اما آن شهرستان آباد و زیبا نماد سرای جاوید است و آن خارستان جهان گذرا و دنیای فانی ماست. در این جهان به یاد سرای دیگر نیستیم و درگیر دنیا و خار و خس آن هستیم، اما وقتی مرگ فرا می رسد و داس اجل کار خود را می کند، آنگاه یاد سرای جاوید در ذهنمان می آید و حسرت می خوریم که چرا از ابتدا به فکر آن نبوده ایم. وقتی زال سخنان خود را تمام کرد، موبدان از خردمندی و سخنانش ستایش کردند و شاهنشاه از این گفته ها بسیار خوشحال شد. روز بعد وقتی آفتاب طلوع کرد، زال با کمر بسته به نزد منوچهر آمد تا اجازه بازگشت بگیرد، زیرا از دوری رودابه دلتنگ و بیتاب بود. منوچهر با خنده گفت: امروز هم نزد ما بمان، فردا تو را مانند یک جهان پهلوان شایسته به نزد پدر خواهیم فرستاد. سپس فرمان داد تا سنج و کوس به صدا درآید و سپاهیان، دلیران و پهلوانان با تیر و کمان، سپر، شمشیر، نیزه و ژوبین به میدان بیایند تا هر یک هنر و دلیری خود را نشان دهند. زال نیز تیر و کمان برداشت، سلاح‌های خود را آماده کرد و سوار بر اسب شد و به میدان رفت. در وسط میدان درخت کهنسالی قرار داشت. زال خدنگی در کمان گذاشت، اسب را به حرکت درآورد و تیر را رها کرد. تیر به تنه درخت کهنسال خورد و از طرف دیگر آن بیرون آمد. صدای آفرین از هر سو بلند شد. سپس زال تیر و کمان را کنار گذاشت و ژوبین برداشت و به سپرداران حمله کرد. در یک ضربت سپرها را از هم شکافت. منوچهر از نیروی بازوی زال شگفت زده شد. برای اینکه او را بیشتر آزمایش کند دستور داد تا نیزه‌داران به سمت او حمله کنند. زال با یک حرکت تمامی آنان را پراکنده کرد. سپس به سمت پهلوانی که از میان آنها شجاعتر و قویتر بود تاخت و وقتی به او رسید با ضربه‌ای بر کمرگاهش زد و او را از اسب به زمین انداخت. صدای ستایش و تحسین از بین تماشاگران به گوش رسید و شاهنشاه او را ستایش کرد و به او خلعت و جوایز فراوانی بخشید. منوچهر دستور داد تا نامه‌ای به سام یل نوشته شود و در آن آمده بود: پیک شما رسید و از آرزوی جهان پهلوان آگاه شدیم. فرزند دلاور شما را نیز آزمایش کردیم. او فردی خردمند، دلیر و پرهنر است. آرزوی او را برآورده کردیم و او را شاد و خوشحال به نزد پدر فرستادیم. از دست کسانی که بر دلیران ظلم کنند دوری کنید و همواره شاد و کامیاب باشید. زال از شادمانی سر از پا نمی شناخت. شتابان پیکی تیز رو برگزید و نزد پدر پیام فرستاد که بدرود باش که شاهنشاه کام ما را برآورد. سام از شنیدن این خبر خوش شگفت زده شد و با بزرگان سپاه به پیشواز زال رفت. آن دو یکدیگر را با گرمی در آغوش گرفتند. سپس زال زمین را بوسید و پدر را ستایش کرد و بر تصمیم نیک او آفرین گفت. سام دستور داد تا جشن بزرگی برپا کنند و سفره‌ای گسترده شد و همگان به شادی در پیشگاه شاهنشاه نشستند.
سپس پیامی به مهراب و سیندخت فرستادند که زال با فرمان شاه بازگشته و بشارت پیوندی خوش را آورده است. همانطور که قول داده بودیم با سپاه و تجهیزات خود به کاخ شما خواهیم آمد. مهراب را گل رخسار شکفته شد. سیندخت را پیش خواند و نوازش کرد و گفت: رأی تو نیکو بود و کارها به سامان آمد. با خاندانی بزرگ و نامدار پیوند ساختیم و سرافرازی یافتیم. اکنون در گنج و خواسته را بگشای و گوهر بیفشان و جایگاه بیارای و تختی در خور شاهان فراهم ساز و خوانندگان و نوازندگان را بخواه تا آماده پذیرایی از شاه زابلستان باشیم. چیزی نگذشت که سام دلیر با فرزند نامدار و سپاه آراسته فرا رسیدند. سام چون دیده اش به رودابه افتاد، او را چون بهشتی آراسته دید و در خوبی و زیباییش فرو ماند و فرزند را آفرین گفت. 30 روز همه بزم و شادی بود و کسی را از طرب خواب بردیده نرفت. آنگاه سام آهنگ سیستان کرد و به شادی بازگشت. زال 1 هفته دیگر در کاخ مهراب ماند. آنگاه با رودابه و سیندخت و بزرگان و دلیران به زابل بازگشت. شهر را آیین بستند و سام جشنی بزرگ برپا کرد و به سپاس پیوند 2 فرزند زر و گوهر پخش کردند. سپس زال را بر تخت شاهی زابلستان نشاند و خود به فرمان شاهنشاه درفش برانداخت و آهنگ مازندران کرد. در قسمت بعد داستان تولد رستم رو براتون میخونم و البته منتظر نظرتون در مورد این داستان زیبا هستم.